इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा حمزه الان چه وقت زنگ زدنی؟ میخواستم ازت تشکر کنم. تو به گفته من اومدی. حتی لباس مشکی هم پوشیدی و من نتونستم ازت تشکر کنم. یه ذره عذاب وجدان داشتم. تشکر کردی؟ دیگه به من زنگ نزن. حالا که گوشی برداشتی خب یه ذره حرف بزنیم. من نمیخوام باهات حرف بزنم حمزه. خب باشه. میتونی بری بخوابی، امشب خیلی بهت فشار اومده. برو راحت بخواب، فردا سر فرصت حرف میزنی. سلام رومی، صبح بخیر. خیر باشه. امروز از کدوم سمت بیدار شدی؟ میخوای با من صمیمی بشی؟ نه خیر، من خواستم بیشتر از این دیگه وقتم رو هدر ندم و در ضمن دعوا کردن باهات فایده ای نداره. ها؟ به به دختر، عشقت اونقدر قوی نبوده. رومی، تو لازم نیست نگران من باشی، نگران خودت باش، چون تو جنگی که قراره به جنگی به انرژی زیادی نیاز داری. باشه؟ و از امروز دعوای من و تو تموم میشه. قبوله؟ دوست بشی؟ یالا دیگه. دختر خوب، پلن. دختر لوس. خانم تو هم عجیبی. دخترها تا 2 روز دیگه میرن معسل.
میخوای در مورد بیماریم بگم و نگرانشون کنم؟ به خاطر رومی میگم. وقتی اون بفهمه از من بیشتر عصبانی میشه. هیچکی هیچی نمیفهمه تا وقتی تو به زبون نیاری. خدا همه چی رو درست میکنه انشالله، نگران نباش. من واقعا شما رو درک نمی کنم. یه چیز مهمی هست که میخوام بهتون بگم. برای من شما امروزمون و فردایی که قراره بیاد خیلی مهمه. من در مورد گذشتم چیز خاصی ندارم که راجبش بهتون بگم و نه از شما در مورد گذشتتون میپرسم. کارن هفته بعد قراره یه هفته اذیت کننده واسم باشه که حتی نمیتونی فکرشم بکنی. هانا دختر، داشتم فکر میکردم تو مانع حمزه شد. نباید با اونا بری. من تلاشم رو کردم. به عظیمم گفتم. چطوری دیگه پسر؟ میتونم چیکار بکنم؟ به کی دردمو بگم؟ سلام. امتحانت چطور بود؟ خوب. امتحان تو چطور بود؟ بد نبود. خب آیسا امتحان دانشگاه که تموم شد، اما بعد از این امتحان زندگی داره شروع میشه. اگه به چیزی نیاز داری به من بگو، من میرم میخرم. نه، همه چی هست. خب برش دار. کارن زنگ زده. بعدم بهش زنگ میزنم. خیلی دوستیتون عمیقه. توی روز چندین مرتبه زنگ میزنه. از بچگی تا حالا با هم بودیم. به جز کارن دوست دیگه ای ندارم. شما وسایلتون رو جمع کنین. من میذارم تو چمتون.
مگه نمیدونی برای یه هفته میریم؟ خب به نظرت این لباسا زیاد نیست؟ واقعا که خودت که دست به کاری نمیزنی، اما فقط بلدی گیر بدی ها؟ یعنی شاید بتونی برای جمع کردن وسایل کمک کنی، اما نه خیر، تو فقط تکه بنداز. واسه این میگم که لباسات زیاده، چطور میخوای حملشون کنی؟ چرا مگه تو نمیای؟ ببین، این اولین ماه اثر زندگیمه. هر ساعت لباس عوض میکنم، جای جدید، لباسای جدید، میدونی که حالا خودت ساعتشو حساب کن. خب حالا که میریم و این همه چیز میبری، اون روبرو دنبل منم بردار و بذارش توی ساک. ببخشید آقا، ولی اونجا این دنبل و ورزش ممنوعه، انجام نمیشه. همین مونده اونا رو ببری. یه خورده کمک کن. باشه کمک میکنم. تو جمع کن. شما دوتا به سلامتی به سفر برید. به سلامتی هم انشالله برگردیم. در کنار دعاتون مراقب سلامتیتونم باشید. اصلا کاری نکنید که من مجبور بشم نصف شب برگردم. نه من بهت قول دادم دیگه. مراقب خودم هستم. تو چرا اینقدر ساکتی؟ اون چیزی نیست بابا، فقط حال شما. یعنی چی؟ حال من خوبه. داری بهم عذاب وجدان میدی؟ اگه با این نگرانی به سفر برید که خوش نمیگذره. خب باید همش بهتون تاکید کرد بابا صدیقی. چی کار کنیم دیگه؟ باشه، یه کاری بکنید. اینو بگیرید. بابا اصلا نیاز نیست. چرا نیاز نیست؟ قبوله. همه ی هزینه رو همزه میده. اما پول شما برکت داره. بگیر، به خاطر دلخوشی من. الو، چطوری بابا صدیقی؟ حالتون الان خوبه؟ منم خوبم. پروازو میگی؟ اصلا نفهمیدم که پرواز چطور بود. میدونی اینقدر باحال بود که نگو. همین که هواپیما بلند شد گوشام قفل شد. این دومادتونم توی راه نمیدونم چی میگفت. همه ی مسیر ور داشت حرف میزد، اما اصلا نمیشنیدم چی میگفت. یک کلمه از حرفشو نفهمیدم. من فقط ساکت بودم و سرمو تکون میدادم. نمیدونم اون چی میگفت. من فقط سرمو تکون میدادم. آره هواپیما که نشست اون وقت گوشام کامل باشد و فهمیدم چی میگی. قبل اون نمیفهمیدم. گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذفش کنم. اما وقتی این مخالفت رو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. در میزنه. آره. سلام. سلام. امیدوارم که مزاحمتون نشده باشه. نه بابا بفرما داخل.
فکر کردم از اونجایی که میزبانم یه سر بزنم و ازتون بپرسم به چیزی نیاز دارید که کمکتون کنم؟ همه چی خیلی خوبه و در ضمن تو میزبان نیستی. معامله ما فقط رسیدن تا به اینجا بود. از این به بعد همه چی به عهده که منه. خب؟ آره یادمه. خوشتون اومد؟ آره ممنون. خواهش میکنم. به هر حال هزینه‌های هتل با منه. اگه به چیزی نیاز داشتین شماره اتاقمو میدونید. میتونید بهم زنگ بزنید و به من بگید که چی میخواید. حتما. فعلا شب بخیر. مراقب خودت باش. نه خیر، اینجا خوبه. هوا هم خیلی خوبه. هنو هم خوبه. اما خونه و اتاق خود آدم یه چیز دیگه است بابا صدیقی. خب شما حواستون به خودتون باشه. نکنه چشم منو دور ببینید و مراقب خودتون نباشید. اگه برگشتم و ببینم مریض بودید عصبانی میشم. فقط مراقب باشید. غذای چرب نخورید و به مامانم اصلا اعتماد ندارم چون ممکنه هر غذایی رو جلوتون بذاره که بخورید. آره خب اینجوری است. ولی من بهش اعتماد ندارم. تقصیر من چیه؟ آره خیلی خوبه. به نظر میرسه تو قلبتو تو کراچی جا گذاشتی. شما چی میخواین بگین؟ برعکس میخوام بشنوم. شب بخیر.
تو هنوز نخوابیدی؟ میدونی جت لک یعنی چی؟ آره میدونم، اما اون برای پرواز طولانیه، تو که فقط خب من کی گفتم که جت لک شدم؟ من فقط ازت پرسیدم که تو اینو میدونی یا نه، و تو کاملا درست جواب دادی. آفرین، من بهت افتخار میکنم. آره بخواب. بخواب. دیروز از دیدن حنا خوشحال شدم. خیلی دختر ساکتیه. کاملا برعکس رومیساست. بهشون نمیاد دوتا خواهر باشن. خاله اون چی کار میکنه؟ فعلا داره درس میخونه. کدوم دانشگاه؟ نمیدونم. من هیچ وقت ازش نپرسیدم. اما تو چرا میپرسی؟ من همینجوری پرسیدم. در واقع واسه این امشب با شما قرار گذاشتم چون اون روز راجع به خودم باتون حرف زدم، اما در مورد شما من هیچی نپرسیدم. شما همه چی در موردم میدونی. چی؟ من فقط همینقدر میدونم که اسمتون حنا صدیقیه. شما اینجا؟ در واقع گوشتون خاموش بود. اومدم ببینم که حالتون چطوره. حالتون خوبه؟ بله من کاملا خوبم. همه چی خوبه؟ بله من کلاس داشتم و از وسط کلاس اومدم. حنا گوشت داره زنگ میخوره. ناشناسی. باشه. از این ور تو رو خودم میرسونم دانشگاه و وقتی هم کارو تموم شد بهم زنگ بزن، من راننده رو میفرستم که بیاد دنبالت. خب؟ نه خیر نیازی نیست. من برگشتنی میرم خونه مامانه. اونجا یه سری کتابا یادداشتم هست. من به همین بهونه میرم میبینمش. خیلی دلتنگشم. از دانشگاه چجوری میری خونه مامانتی؟ کارل منو میرسونه. تو مطمئنی؟ من اومده بودم دنبالت. خونه مامانتی نه؟ رفته بودم خونه کاره. چرا گوشی تو بر نداشتی؟ درس میخوندیم گوشیم سایلنت. دیگه برای چه سوالایی میخوای ساکت بمونی حنا؟ آخه تا کی اینجوری پیش میره؟ و ساکت موندنت هم به ضررته عزیز دلم. خودم هم اینو میدونم کاره. هر روز شجاعتمو جمع میکنم که برم بگم. اما بازم نمیتونم. تو سعی تو بکن عزیزم. بالاخره یه روزی این شجاعت رو پیدا میکنی دیگه. ببینی این کارو که میتونی. حداقل به داداش عظیم این حسو بده که
که برای تو این رابطه بین تو و داداش عظیم مهمتر از هر چیزیه. هیچی با ارزشتر از این نیست. بودن اون کنارت بهت آرامش میده و خوشحالی اون خوشحالی توه. اینو که میتونی انجام بدی. و باور کن من بهت اطمینان میدم هر چقدر که اعتماد بین رابطه تو و داداش عظیم به وجود بیاد، به همون اندازه شجاعتت زیاد میشه. خودت میدونی اون چرا ساکته. اون به این دلیل ساکته چون داره بهت فرصت میده. اما تو با سکوتت داری این فرصت رو از دست میدی. تو بگو این حماقت نیست. برو باهاش حرف بزن. بهش دلگرمی بده. باشه درسته، من بعدم با حرف میزنم. فعلا خدافظ. به نظر میرسه تو قلب تو کرجو جا گذاشتی. وای، ساعت 11:30 شده. تو چرا منو بیدار نکردی؟ چون دیشب دیدم اصلا نخوابیدی. ببین، ما اینجا برای خوابیدن نیومدیم. فهمیدی؟ اگه میخواستیم بخوابیم خونه میموندیم. اتاقمون هم بزرگه و هم خوشگله. آره، اما من وقت خوابیدن قهوه نمیخورم. داری به هم تیکه میندازی؟ پشیمون میشی. حالا ببین، خب من حاضر میشم که بریم بیرون. تو هم پاشو دیگه. پاشو منو ببر بیرون. پاشو. من نمیدونستم ما اومدیم اینجا برای خرید. پشیمون شدی؟ خوبه. حداقل نصفشو تو بگیر لطفا. وقتی دنبل برمیداری مشکلی نیست. حالا برای 2 تا دونه پاکت مشکلی پس یه خورده داری؟ بیا اینجا بشینیم. نه یعنی چی که بشینیم؟ الان میریم این خریدا رو توی هتل بذاریم و بعدش هم میریم بیرون. ای خیال، بازم میخوایم بریم بیرون؟ خب پس چی دیگه؟ هنوز شب درازه آقا. در ضمن ما اینجا فقط برای خرید نیومدیم که. بعضی وقتا توی زندگی چیزایی برای گفتن هست، اما برای گفتنش کلمه کم میاری. برای ثابت کردن اینکه کنار یکی هستی نیازی به کلمات نیست. فقط گرفتن دستش کافیه. برای شنیدن حرفات توضیحات نمیخوام، بلکه میخوام اینو بدونم اونی که کنارم راه میره آیا مجبور که نیست؟ اگه اینطور بود برای گرفتن دست کسی پیش خدم نمیشدم. آره، شاید یه طوری سخت بگذره. حواستون باشه که دستش رو هیچ وقت رها نکنید.
چی شد؟ میگم بریم. بریم. اما کجا باید بریم؟ تو بگو. بریم یه جایی پیدا میکنیم دیگه. باشه. بریم دیگه. بریم. با این کارات میتونی دوباره حنا رو به دست بیاری؟ دیگه نمیخوامش. حمزه تو با این کارا چی به دست میاری؟ خوشحالی. آرامش. حمزه حمزه عزیز میخوای چی کار کنی؟ میخوای بهش نزدیک بشی؟ میخوای رابطه تو قوی کنی؟ امتحان نکن. به هیچ وجه این کارو نکن. در واقع رابطتون خیلی ضعیفه. یه ضربه بزنم و یهو همه چی تموم. میدونم. اما قبل از اینکه همه چی رو تموم کنی من میخوام با عظیم لحظات خوبی رو داشته باشم. خیلی داری تلاش میکنی آدم قوی باشی هنا، اما نمیتونی باشی. تو ضعیف بودی، ضعیف هستی و ضعیفم میمونی.
مهارا